هما و دوستای گل سلام. قد یک چیپتری دیگه اسٹارٹ نیشن که است در خدمت شما حاضر هستم. در او طرفی آخرای کتاب که است مرسی ای 12 چیپتر است. منی از این چیپتر که است این نویسنده که است مگه چطور که است یک اینتر دیسپلینری اپروچ که است وجه زیم شکل اسرائیلیا که است توتالی نو تکنولوژی کنه. مطلب این تر مگه که مطلب می بیسیکلی ما دیگه تا دور زندگی نه که دوری اسپیشالایزیشن است تمام بس ما ایرکست خبر است دیگه مگه منی دیگه ملکا کست ولی اسپیشالایزیشن زیاد فوکس میشه خاص طور پر ولی دیولپ نیشن رکست ولی اسپیشالایزیشن زیاد فوکس میشه مگه منی اسرائیل کست ای منتالیتی نیست مو کست حساب کنی تر بگی که مگه برای اسپیشالایزیشن مو یک خاص تعصب داره. زیادتر اکثری مردما کی اینجا است اونا کست طرفی انتر دیسپلینری موره یعنی مختلف فیلد ها کست اونا کست جاکی نه کمبایند هم گامی و جیم زی است که مطلب یک گلوب تکنولوژی که مو بیلد منی یا یک گلوب استارت اپس که میشه بیسیکلی این میتر میشه بازو کست د توری مثال میدم. مثال طور پر مگه که از منی فوجی یک برای اینکه مطلب یک ذهنیت فرق ذهنیت را منی مختلف ملکا کست تر نشو بدم مطلب یک اگزمپل میده درباره از اینکه اورا اینا کست استرایک پیکیج میگه. استرایک شما خبرن که تا گفتم که جاز که میخواد گوجه بمباری کنه اور استرایک میگه دیگه اینال پیکیج چی یه طرست که مطلب جاز قد خود چیز لورد ونه که مطلب اونجا بگره مطلب منی امریکا کست اگر یگو ایر فورس میخواد گوجه کست بمباری کنه او کست صرف یک گروپ اجازه رینم نه که اونام تا صرف از روی هوا کست زمین را تارگت کست کی ولیج بم نه تا صرف یک اجازه نموره بلکه اینچ کست 4 اسپیشالایزد ویوی جازا کست موره دیگه او چطور میشه که مطلب اولنا پیکیج چی کارشی است که مطلب کست از روی هوا میک شور که مطلب روی هوا گو جازی دشمن نباشه مطلب یک پروتکشن شکست یک اسپیشالایزد چیزه بزی تر جازا کست ایر تو ایر میزایل داره برای اینکه اگر کرده میرایز نه کو دشمنی جازی دشمن که ما دور کست دوری هوا دی و دیوبنه گروپی جازا کست اونا چکار نکی ایر دیفنسیز رکست میزنه یک گروپ مخصوص جازا است که صرف مو که انتیر کرافت والا گن اگر در روی زمین است یا میزایل در روی زمین است که نزدیک تارگت کی میتونه خطرش نبریزی جازا کست اونا رده و سیونا گروپی از نا کست اونا کست الکترونیک وارفیر والا کست جازا است که اونا کست چکار نکی رادار دشمن را جام بنا تا که اونا ایت ننگرنه اینا کست دیگه او جازا کست الکترونیکس ولی خطر و امی طرف از این گروپ یک جای کست تینکرز هم است که مطلب جاز است که مطلب فیول داره که اگر اجازه گودنش جاز فیول کم بوتی مونه کست دوری هوایی کست جاز را ریفیول کنه یادم نیست کست بندخته مطلب اون ایر کست مطلب حساب کنه که یک گیس استیشن یا پترول پمپ که در زبان از ما میگه و آخری گروپ کست او گروپی جاز است که مطلب واقعی او بم را میگیره که نه میخوای ولی زو تارگت در روی زمین کست اندختنی است مطلب صرف برای اینکه یک میشن بوره قد از او کست سه میشن دیگه هم کست اوره مطلب که تر حساب کنه که چیزانه سپورت سیستم داره برای اینکه میک شور کو جاز دشمن بریز نه خطر جور نشنه ایر دیفنسیز چیز خبر نشنه و رادار سیستمز نه جام شنه نه فیول داشته باشه از هر لحاظ محفوظ نه منی چیزی شکست مینداخته دیگه تو مطمئن الان که یک تاسک است لیکن برای این تاسک است برای کدو برای یک پرفارم کدو یک تاسک است اینچ کست پورا پیکیج اینا کست جور نک سپورتینگ سیستم یک منتالیتی امریکایی کست نشو میده مطلب د عنوان اگزمپل ایر فورس چیم ده لیکن حقیقت است که تو منی هر فیلد که تو بری تقریبا انیمیتر سیستم است. اگر شما منی هیلت شی بورین شما مطلب منی مانیفکچرینگ شما بورین منی سرویس اندستری کست بورین مطلب ده هر جایش که تو بورین پورا یک سپورتینگ سیستم داره برای اینکه مطلب یک تاسک کنه پورا یک سپورتینگ سیستم برای اینکه کست جور میشه کارا کست تقسیم میشه اسپیشالایز میشه و برای این کار که اینتر آسان معلوم میشه لیکن این کار سختیشی ترسته که برای اینکه باید فول دیسپلین باشه. مثال طور پر منی نمزی پیکیج استرایک پیکیج را که طرح که است گپش میزنه که اگر فر مثال
اینا منی سیکنڈز والا هم کستا منی دیخ کستا میس کمیونیکیت کنه دیگه اینا کستا میتونه یکو خطره کستا منی اینا کستا جورش نپده من پور سیستم من پور نظام که نامنش جور کده و کستا کار کدو کستا پورا تر کار نمیده چرکی اینا تمام شی بلیک دیخ کستا ریلاینا بس مگه مقابل ازی مگه جازای اسرائیلی کستا و تر دیزاین شده که منی هر جاز کستا پورمزی پیکیجا کستا هستا نتابه جاز کی بال مشه مگه در طور مثال اگر فرم مثال یک جاز بالم شو میخواه کسته چرکی قد حزب الله جنگ نه مگه اگر میخواه جنوبی لبنان کسته منش بمباری کنه مگه قد نزدیکی ایرپورتا کسته صرف 2 منت منش فاصله است مگه حالا که جاز صرف برای 2 منت کسته نزدیکی فاصلهش کسته رفتنی بمبار کردنی واپس آمدنی برای امزو هم کسته خود از جاز کسته ایر تو ایر کسته میزایل داره که مطلب اگر گو جاز دشمن مگه نارملی اینا وقت که برای میشن که مورن جاز دشمنی جید نیه لیکن باوجود از او کسته نامگه پارتی میشن است ناسته که جاز کسته خود خود دیفنس داشتاش که اگر گده جاز ما ایر تو ایر والا کسته دیفنس منی زی خود انزی جاز کسته کیری کن و همو تر کسته برای رادار جام کدو کسته الکترونیک وارفیر والا کسته سیستم دارن تمنی خود انزی جاز کسته تارگت خورده زمین زدو و امی تر کسته اینتیر کرافت سپرس کدو تمام زی چیزا که نام تب منی 4 مختلف ویوی جزای اسپیشلایز جزا منی امریکایی سیستم نه اینا کوم پوره شرکسته د منی جاز خو من دخته خاطر ازی که مگای ایسی منتالیتی از موستم مو قز دیسپلین نداری رنگ امریکایی اور که متب مو تر اسپیشلایزد جزا جور کنیم باور کست ازی پیشم که مطلب ذکر شده مگا اسرائیلیا کست یک مردمی بی‌حوصله است اینا مگا مو دیگه یک ایده ماد یا یک کار که ماد دیگه مو باید کنی دیگه انتظار نمونه که مطلب تایم سپند کنه که مطلب اسپیشلایزد گروپ جور کنه اون آره کسته قد یک کمیونیکیت کنه یا مثلا یک کوآردینیشن سیستم روش کسته جور کنه تاکه چیزا کنه مطلب برای دیسپلین شدو تایم دکاره وقت دکاره انرژی ریسورسز دکاره مگه موقع از وسیلهش نداره مو تمامی شرکت من یک پورا پیکیج جور کرده مطلب در عنوان یک اگزمپل میده بس دیگه مثالی میده که مطابق نامگه مطابق نالی که استعدادی مثالای یک چندن کمپانیای خور میدن یک چندن تکنولوژی را اینا که دیولپ کردن که امزی مختلف چیز سیستم که نامش کرده دیگه این سیستم رو که است اینا مگه د زبانی جدید د زبانی از مو که میشپ مگه دیگه شما کانسپتی میشپی است که از این جماعت که مطلب تو میگی مختلف گانا را کسته تو یک جای کینی و اور کسته تو یک دانه گانا کسته جورنی مختلف گانا جای جمع کرده تو من یک چیزی که من نختی اون رو کسته د زبانی دیجیتال د زی دوره اینترنت و کامپیوتر د زبان اسمو کسته اور میشپ مگه مثال پر د طور مثال کسته میده که مثلا نال منی گوگل میپس شما خبر تمامی مو کسته استعمال نی خاص پر تزی دور که گوگل میپس کسته یا جی پی ایس کسته د منی تمام سیل فون هسته یا خو مطلب منی جی پی ایس سیستم داره باز اسپیشلایزد کته یا لخ کرتا تانش منی موبایل فون اومده دیگه مردم هر جایی که مور منی گوگل خمیزنی ادرس میزنی گوگل تو فون تو تور کسته نشو اومده دیگه اینی کاری گوگل میپ است بزمی تر که گوگل میپ است امی تر کسته د امریکا است ما خبر نیم دیگه ملکام تو کسته چیز مگه ور کسته اینا کریکس لیست مگه کریک مطلب خو نام یک آدم لیست مطلب شما خبرین که لیست مهم در زبان مهم کست لیست مگه دیگه ترتیبی انفارمیشن را که تو میدی مطلب یا ارنجمنت انفارمیشن را که تو یک خاص زمانی اونو کست لیست مگه دیگه بس کریک لیست چیز است کریک لیست کست مخصوصی هر شهر استنال شهر که مو میشناسن طور پر بینگمتن اگه ما اینجا لکای کن بینگمتن کریک لیست کست ویبسایت کست امو تمام ادورتایزمنتی که مردم بله کریک لیست اندختر ریلیتید در شهر از مو کست و صرف ما بس که فرم مثال ما گو نو شهر مورم ما اصلا مورم د نیویورک سیتی مورم ماستر ما لکای کن کریک لیست نیویورک سیتی بس کست کریک لیست مخصوصی نیویورک سیتی ما یا بعضی اوقات بعض مختلف باروی نیویورک چرک نیویورک سیتی کلان تو میتونی منهتن بریزی کست با یا مطلب کوینز کست دمنی کست با دیگه مطلب انتر مطلب من یک کست سب دیویژن هم کست میتونه تو من یک داشته باشه خب کریک لیست چیز است کریک لیستی ترستی که منی زوم مردم مختلف پروداکت خوره یا مختلف سرویسیز خور کسته اونجا سودانم مثلا ما زرد کارگر دارم ما کسته اونجا لکاینم دوانی جاب سیکشن چی کسته میگم که خب ما اینی جاب را کسته ما اینی قصپینم یعنی آدم کار داری یا فر مثال تو یگو سرویس دادنی والا آدم مثلا تو کسته گو نجاری یا فر مثال که تو گو ویلدر استی یا تو مثلا مکانیک
هسته یا تو پینتری یا تو هیر درسری یا تو گو چیز هستی تو کسته سرویس های کسته اون چیزن یا تو رایتری یا فرم مثال کسته اینی چیزا کسته سرکاری اداره لوکل سرکاری اداره بعض اوقات کسته هم جابز کسته اون چیزن. خب باز اگر تو ضرورت جاب داری هم تو جمهوری اگر تو فرم مثال ضرورت کارگر داری هم تو کسته اون چی کسته پست کنی. فرم مثال تو گو گاڑی داری میخوای گاڑی سودا کنی یا میخوای گاڑی بخری یا فرم مثال تو کامپیوتر داری میخوای سودا کنی کامپیوتر بخری. همینطور مطلب مردم هر چیز از کالا گرفته کامپیوتر گرفته از سرویس گرفته تمام چیز مطلب مردم همونیش چیزه. بازم خاطر کسته تو هر چیز که مطلب ضرورت داره. بعض اوقات مردم سامانایی که ضرورت نداره مغیار اینی فری است آوتسایدش تا فوتوش میده چیزش کسته میده دیگه. تو مطلب کریک لیست بیسیکلی زیادتر مردم کسته زمین خرسودا فروخت نه یا مثلا نولی کسته منه بس مطلب اینا میگه که چیکار کنم مو درو گبی میشه به میزدی که مطلب چطور کسته مختلف چیزا تو جای کی کده یک نو چیز کسته منش جوړ مثلا اینام گمستان یک دنه ویب سایت ما یک دنه بزنس کسته د نامی housingmap.com کسته بس housingmap.com چیکار نه مطلب کریک لیست یک ویب سایت است که آلریدی اگزیست نه مردم چ کسته انفورمیشن خور کسته پست نه برای چیز سودا کن برای سودا فروختی سرویسز خو قد پروداکتس خو بزی طرف کسته گوگل میپس استاردش دو مختلف کمپانی هستن در این سیمونه کمپانی ما چیکار نه که اردوش کسته یک جای کی نه میشه اردوش یک جای کی نه یک توتالی نو سرویس جوړ نه او نو سرویس چیز است که فرض مثال گو قسم که ما اولیخ میخوام سودا کنم زمین خص سودا کنم ور چیکار نه کسته زمانی گوگل میپس کسته مین نختم مردم ولی گوگل میپس مور خبرم شو خو د ایریز مو کسته کدام اولی سودا است قیمتایش چند است در کجا است کدام زمین چیز است کی سودا نه نمبرش چیز است این تر کسته چیز کسته ترد سرویس کسته چیکار میشه که از دو اگزیستینگ سرویس کامباین کدوشی همیشه کدوش کسته منش کسته جوړه مطلب اینگه مطلب مو می تحقیق کسته یک توتالی ذهنیت داشتن که از منی بیزنس ها کسته منش چیزن. بس یک مثال دیگه هم کسته مطلب آتر میده مگم یک اسرائیلی استارت اپس کسته مطلب گو ونچر کپیتالیست بوده کسته او میخواد یک تن استارت اپ جوړنه و او استارت اپس کسته د نام انیمیشن لیب بازی انیمیشن لیب کسته میخواد یک دانه انیمیشن کسته فیچر مووی کسته منیزی کسته جور کنه و برای زو کسته یکو دانه دایرکتر کسته یکو دانه از منی چیزه کسته از هالیوود کسته و هایر نه بز وقتی که و هایر نه بزو کسته دایرکتر ما کسته پیش ازی که بایم د یروشلم کسته یا یروشلم کسته د اونجا که ما بایم کار کنم ما اول میخوایم توخ کنم بایم توخ کنم که آیا اونجا واقعی کریتیو آرتیستا و رایترا و کمپیوتر گرافیکس والا آدما هی هسته که مطلب ما بایم اونجا کسته اونا رو دایرکت کنم یا گو چیز جور کنم مطلب لوکل ټیلنت وجود داره که مطلب ما برای چیزا کنم پیش ازی که مطلب ما جاب رو بگیرم یا یافر رو بگیرم ما اول کسته میخوایم کسته توخ کنم بس برای امزو کسته و ما دا یروشلم که د نام د یگو آرت اکیدمی از نکسته یکو آرت چیزا کسته د نامی بزلیل کسته د اونج کسته ما ولی سکلی کسته کاری از ای آرت اند دیزاین کسته اردو شعبه کسته منیز واسطه وقتی که مطلب ما قد فیکلتی شی قد استودنت هاشی قد ناملام شو بزی مطلب کنوینس میشه که آن اینجی واقعی مطلب قد ټیلنت است که مطلب کمبوتی نداره از دیگه ملکا و این تو میتن اینج کسته یک تنه فیچرد انیمیشن کسته مووی منیزی جور کنی. خب مقصد دیگه بزی است که مطلب یک چیز استوری دیگر میدم مطلب می دوران که می انیمیشن مووی خور که درو که جور میکرد مطلب یک دونه استودنتی همزی چیزا بریزی کار میکرد بریزی دایرکتر کسته کاری کمپیوتر گرافیکس هم کرد مگه دزی دوران مگو تکنیکل ایشو مشقت هاردویر از نکسته یعنی مگه یک آدم که مطلب کاری درو یک استودنت است درو گرافیکس والا کسته درو برای انیمیشن فیچرز ندارو کار نه مگه د جایزی که مو بوری ما میخواستم بورم تک کسته کال کنم که باید مطلب یہ مسئله از مرحل کنه یک تکنولوژی مسئله از مرحل کنه تو مگه استودنت کسته مگه کار کمپیوتر گرافیکس خوشت خود چی کسته شروع شد که مطلب کار فیکس کدو بزیر مگه خود تو خو کمپیوتر گرافیکس والا استودنت توش طور کنه مطلب هاردویر والا چیزا کسته خبری او مگه کسته ما پیش ازی که استودنت باشم چر که مطلب پیش مو خصایش گفته که مطلب اینا که های اسکول ختمون از بعد نامنی فوج کسته باید سرویس کنه 2 سال 3 سال کسته بزو مگه ما کسته یک جنگی جهاز را کسته پایلوت شدم و این تکنیکال نالج را کسته ما از منی ایر فورس کسته گرفتم
دیگه مگه تو مثلا یک آدم تکنیکال نالج داره که فورس پایلٹ بکگراند کسته او مای دمانی کامپیوتر گرافیکس کسته دمانی آرتس کسته چیزیش کسته مای و او مطلب زود دیگه تر قسم داره که در نظر من او قضیات ایمپورتنت نیاد. طور مثال میگه که مثلا یک آدمی که کاری کامپیوتر گرافیکس نو کسته قد کلی مدلینگ هم کسته منیش مونه و او کسته او تیم کسته کوشش نکیم و کامپیوتر گرافیکس که گو چیز خاکه که جور نکوشش نکی بریز کسته لکایی هم کنه مطلب دیگه وقت مطلب تو هم رایتری هم مطلب کسته قد کلی مدل کسته تو جور منی و هم کسته تو کامپیوتر گرافیکس است. مطلب یک مثالای میشپ را کسته منش میده. مگر از تمام زیاد میشپ کی کانسپت میشد که مطلب مختلف چیزار یک جایی که یک نوع چیز جورانی منی اسرائیل استان زیاد کامیاب کسته دمنی مدیکل دیوایسز کسته ماده بزو کسته چندنا اگزمپل شیر کسته دمنی زمیده. در طور مثال میگه یک چیزه کسته د نامی گریول ایدن کسته یک راکت ساینتیست بوده دیگه ای کسته برای رافیل کسته کار میکنه. رافیل کسته یک دوتر کمپنی که مطلب میگه تمام زیاد ویپن مطلب یا هتیار یا اسلحه کسته برای اسرائیل کسته تمام کلان سپلایر شون مستام کلان جور کردنی والا ویسته دیگه میگه مطلب منی جدید میزایلا اگر شما تو کدا شنو اول مطلب کټه کټه جوړ کړي ال خو ریزیشن جوړ نه کې منی درون کسته چیزام شاو منی زی کسته شما خبرن کی چیزا کسته لید من ترکیه کسته تیم لید نه قد بیرقدارایش کسته لید نه کی اسمال میونیشن جوړ نه میونیشن مطلب گولیش کسته این ریزه میزایلا جوړ نه کسته کی اونای سمارت میزایل است کی فیکس تو مطلب د نولز نه کسته یک دنه کیمرا است و کیمرا کسته الکترونیکس تر کی مطلب گو چیز که تو میخوای دوخ کنی اور کسته مینگر نه و طرف مورا کسته اور میزنه دیگه یعنی مینیچر سمارت میزایل یا میونیشنز کسته کی اینا شروع میکنه. خب از یک مطلب یک راکت ساینتیست بوده دیگه او مطلب کار کرده د قدزی میزایلا کسته او تو کده کی میزایلا کسته نولز نه کسته چیزا داره مطلب کیمرا داره که مطلب کیمرا کسته الکترونیکس داره که مطلب میزایل را چی میزایل جور میشه که تارگت خور کسته تو اون کسته میزنه دیگه این مطلب صرف برای جنگ است. باز این چیکار نکی امی کانسپت زیر کسته چیکار نکی طرف مینیچرایزیشن میگه. مینیچرایزیشن مطلب یک حساب یک ترند است منی پوره چیزا کسته جوشتم تر که مطلب درون خود یک تایپ مینیچر اجازه دیگه کسته تو خیال مردم کوشن ریزر درونا کسته منی جور کنه چقدر ریزر جور نم قص کسته کامیاب شه چه که لو فلاینگ دتا است و کسته باز سایت ریز است و زمزو خاطر رادار سیستم کسته زیادتر اونار کسته دیتکت نمیتن شما خبر نونای که مطلب نیوز رو دیتو ما کسته فالو نه منی جنگا کسته خبره خاص طور پر اونای که فالو منن منی آذربایجان و چیزا که منیشی جنگ شدن دیگه اون جمع کسته خبره جدید که حال روس قد اوکراین منیخ کسته جنگ نه اون جمع شما کسته رولایز نار تمامیش کسته منیزی خبر استن تمام چیزا دیگه ما ضرورت نی که ایندیا بانو خلاصه ای انجینیر کسته میزایل انجینیری چکان می کانسپت ری کسته منی مدیکال میره این موقع ما یک تر گولی جور کن مطلب کپسول شما وش کردن سایز کپسول نه قزری سای دیگه موقع ما متر کی کپسول چکار نی که ما د سر ازی کسته د مینیچر کیمرا میزنه که د سر کپسول کسته فیت نه وزی کسته چرکی اور کسته مردمان چکار کنه که مردمان قرط میتن وقت که تو قرط نه درون جان آدم طریقه دیگه لایت نه بس کیمرا گر لایت نه و بس کیمرا نه میگر نه بس امزو خاطر میگم نه صرف کیمرا بلکه اینجا لایت سورس هم بدیم که مطلب روشنایی کنه تاکي کیمرا کسته ور بور کسته ونیزو بینگر نه بس علاوه از کسته بزیالی هو کیمرا کی تو قرط که درون خو تار باید داشته باشه اگر تو میخوای بغیر تار باشه بس باید بنیزو ترانسمیتر باشه تاکه مطلب کیمرا که مور درون کسته و هر چیز را که فوتوش که میگره بس اون ایمیج را کسته برو بغیر تار کسته وایرلسلی مطلب ترانسمیت کنه بس اونش تو باید ذره دی چیکار شی ذره دی ترانسمیتر هم داره بس تو باید اون منیزو ترانسمیتر باید تو سافتویر هم داشته باشه که مطلب قدزی فون خود تو کنیکت نیا کد کامپیوتر که تو کنیکت منی کسته وی کدی دیگه قبضه بیتنه کامیونیکیشن کسته کامیونیکیت منی خبتنه دیگه اینچ کسته تو کیمرا لایت یک دانه مایکرو پروسسور
تمام که بس سافتویر تمام ازنار که تو کمباین کردنی مینیچر سایز من یک دانه کپسول کسته کردنی مطلب این کانسپت اولی که پیش کردت میخواد چیزا کنه مردم کدی کسته پرکتیکل نیست لیکن هیچ کار نه که مطلب در 2001 کسته این چیزی خور کسته من دیگه اون تیمایی که میخواسته اور پرکتیس کنه گفت بازار کسته خورو میخره خورو چیزا پوست که کپسول منیش میندخته از منی جانش کسته درونچی از منی دامنش کسته برو بدرم کده دیگه تا که مطلب تو کنه درونچی که مطلب کیمرا منیش کار نه نام مطلب ای نام کمپانی کسته ایر مطلب نام زیر پیل کیم میله این نو چیزی که نه کسته جور نه دیگه بزور کسته نامی کمپانیش کسته گیوان ایمیجینگ کسته دیگه گیوان ایمیجینگ کسته تقریبا کسته موقع اولنا کمپانی اسرائیل بود که مطلب تمنی وال استریت کسته چیزاش یعنی مطلب شیرز کسته سودا کدو شروع منه بعد از 9/11 اتیک که شده تا 2001 را کسته درو کسته کپش میزنه موقع در 2004 کسته تقریبا کسته 6 سال بعد از اینکه مطلب گیوان ایمیجینگ کسته جور شده اینا کسته تقریبا 1 لک زی پیل کیمز کسته سودا کرده در 2007 کسته کمپانی کسته 5 لک پیل کیمز سودا کرده و در 2007 چیزر کسته تقریبا کسته اینا تا 7 لک را کسته اینا پیل کیمز کسته جوان مطلب پیل کیمز مطلب تر کامیاب میشه مطلب یال خو چندم موقع جنریشن شسته که مطلب میتونه در یک وقت کسته 18 دنه فوتو پر سیکند 18 دنه فوتو کسته ترانسمیت کنه برو بدر کنه و نه صرف کسته مطلب چیزانه تو میتونه او فوتوار کسته نه صرف از دمو لوکل امو دکتر کسته میتونه برو فیلز که پیشنت میده تو اونجا چیزا کنی بلکه تو میتونه دیگه جای دنیا هم کسته کمیونیکیت کنه معلوم داره دور اینترنت است دیگه مطلب یک ویدیو که مونی تو میتونی شیر کنی یا ما خو ویدیو ریکارد نم لیکن ما میتونی لایف بوری چیزا کنی بازی اما مو سیستم رو کسته درو اینچ کسته درو کسته گپش میزنه بس چرکی کمپیلز مگه کامیاب شده بس بعد کسته دیگه کمپانی هم کسته ما کوشش نکی سیمولر پروداکت جور کنه اولمپس رو کسته نه دنوال مثال میده که مطلب مگه ایز ا کامپیتیتور کسته نامنی میدان کسته تام شد دیگه یک این مثال زیر میده دیگه علاوه ازی یک کمپانی دیگر کسته نام شی میده در نامی کمپوجین کسته کمپو هم تک شما خبر کمپو مطلب شی کمپیوتر جینز کسته جنیتیکس هم تک کمباین کرده کمپو جین کسته یعنی مطلب یک کمپیوتر سیستم یا یک سافتویر که کسته چکار کنه که جینز را کسته کمپیوت بیتنه خب شما اگر خبر باشین مطلب چه که این فیلد ما درو اینترست نم درو کسته درو کوشش منیزی فیلد بورم یک ایریه اینترست از ما استم خاطر ما کسته ایتر فیلد نم که شاید تمام دوستا کسته خبر نباشه اونایی که ویدیو گوش نم خاطر یکم بیکگراند بیدم بس کسته شما منیزی کسته چم شما میتونید فیلد بایو انفورمیتیکس که شما سرچ کن شما کسته منیز خبر شنم او دوستایی که کم چون بیولوژی بیکگراند درو نه خبر وقت که مو گبی جینز رو میزنی گبی ژنتیکس رو میزنی گبی جینوم رو که مو گبش میزنی بیسیکلی اینی خزسته که یک جینز مطلب می genetic سیستم اسمو کسته بیسیکلی کسته از 4 دانه بیسیک مالیکولز کسته جور شده اما که مطلب کمپیوتر پروگرام کسته صرف از 2 عدد جور شده 0 قد 1 0 مطلب کسته سویچ آف 1 مطلب آن دیگه بیسیکلی اول نه چیزایی می بود دیگه تو چند دفعه داغنی چند دفعه گولنی و زمو ترتیبی 0 and 1 هی بیسیکلی من تمام کمپیوتر پروگرام شم کسته تمام سافتویر شم کسته تمام چیزیشم based on 0 1 است based on دو چیز on and off بس تمام معلوماتی که جاندارا تمام شخص جاندار میگن چای که مطلب یک خولی است مثلا چای که انسان است چای که درخت است هر رنگ جاندار که شما میگن تمام شکست ژنتیکس شکست یک است و اونا کست تمام شی دی ان ایز نا کست اونا کست بیسیکلی بلوپرینت از نا یا مثلا کست نقشه ساخت از نا کست تمام شی از ترتیبی 4 مالیکولز کست جور شده نه دیگه نال کسته و 4 مالیکولز کسته شما چیزش کسته خبر ندکن منی کمپیوتر که اونار لکاینی اونش تو در صورتی 4 دنه لیتر لکاینی هر مالیکول تو در صورتی یک لیتر یا در صورتی یک حرف کسته مثال طور پر یوراسیل کسته تو در صورتی یو کسته یا تایمین کسته تو در صورتی تی کسته صرف انتر ریپرزنتنی بس دیگه اینال مثلا یک جینز کسته یک جینز کسته بیسیکلی ترتیبی نمزی 4 لیترز است یا 4 حرف است بس اگر تو ترتیبش که چنج
تو میوتیشن میشه توتالی چیزن. خب یک جنس کارش چیز است که پروتئین جورنه. دیگه نه ما شما یک به طور مثال بدم. منی جان دا انسان که استام گرانگ چیز کی است او اسکلتنش است استخوانش است. تمامی خبر دیگه سر مستام هیوی خاطر استو است بیسیکلی ورتبرا که است چیزه شما ستون فقرات شما که است قفس سینه شما که است ایریه بطک که است دیگه ران که است دی پای دیست تمامش تو خنک است شیبش که تمام جور شده تمام از خاطر استخوانه است. دیگه 90% از استخوانه که است از یک تایپ پروتئین به طور مثال که است جور شده که ما کلاژن که است میگیم. دیگه یالی یک جینس که است یعنی کلاژن که است یک ترتیب این چیزه که است اکسپرس خود خودشتور نه که مطلب که است یک پروتئین جور نگر تو شیب بذار چنج کنه توتالی گو چیز دیگه جور میشه. بازم در مثلا اسکین تو دیگه تایپ پروتئین است برای زود دیگه تمی ترتیب انزی که چنج میشه میتونه یک نو تایپ پروتئین جور کنه که مثلا اسکین تو جور کنه مثلا میتونه لیور تو جور کنه جگر که است جور کنه میدر جور کنه مثلا دیل که است جور کنه آرتریز تو جور کنه. ما خالی مطلب بسیار سیمپلیفاین میکنم مطلب سیمپلیفاین بیسیک ساده کانسپت اینیه که مطلب صرف اونو چنج ترتیبی که دمونه اینو بیسیک لیترز چیزی تو است مو 14 لیترز ترتیبی اونو میزونه که است میتونه توتالی نو پروتئین جور کنه و نو پروتئین که است پارت یک اعضای که است باشه. بس منی بیولوژی که است یعنی که مو بایو انفورماتیکس که موگی بیسیکلی کار اینوزیو انمو است که مثلا چای که 1000 پارتس تو بگیره یکو سیمپل یکو نمونه بگیره میتونه استوف تو باشه میتونه از آو وینی تو باشه فرام مثال که است سکین تو باشه از موی تو باشه از توقوی تو باشه در جایش که باشه بیسیکلی که منی چیزا که حل کنی پروتئین که است که بیلی که اون مو دیکورد کنی بس مو کسته مو فهمی که مطلب پورا انفورمیشن پرینت پورا جانت کسته دمنیش مای سیکونس کسته دمنیش. بس اگر گو جایز نکسته یگو چینج منش دواشه صحیح کاپی نشته باشه چینج نشته باشه اور کسته مو میوتیشن میگی. بس یال چر که خوب کتا سایز زیر دیتا کسته بسیار کافیه دیگه تو قدیس نمیتونی بس برای زو کسته تو مجبور کامپیوتر کنی. بازن کامپیوتر کسته انور کلکولیت نمونگه خوب فرم سال اینالی گو ناجوری جورشته. ما شماره یک گپ دیگه اینجا میخوایم بگم که مثلا ژنتیک ناجوریه که بسیار یونیک است خاص طور پر تعداد تقریبا 7000 یونیک ژنتیک ناجوریه که است دمونه چیزا اگزیست نداره. شما اندازه دین یک کامن ناجوریه که تمامی دکترها که است دوارش خبر است ترین میشه دوارش یک است که یونیک دیزیز است که نرمالی تو باید که است تروی ژنتیکس که است تو خبر شنی. دیگه یک آدم است میتونه توتالی یک نو ناجوری که است دمونش داشته که از خاطر میوتیشن جینز که است دمونش داشت خودش طور پیدا نی. دیگه اگر زرد هیچ کار که اینچ کس زرد کامپیوتر میشه و کامپیوتر کارش اینه که اونمو سیکونسر پیدا نتوان که منی سیکونس کدام جایش که است ایرر کدام جایش میوتیشن کی علامات یا این نو تایپ ناجوری که است منی جور کنه. بس تو زوی تو میتونی امیر که تو ریورس کنی تو بگی ارم امیر که است چطور فیکس میتونم اونور که است تو ریورس از اون که است تو چیکار که برای یک درگ که است تو میتونی دیولپ کنی یک دوائی که است برای جور کنی. دیگه اینر که است مو پریسیژن مدیسن یا اسپیشلایزد مدیسن یا personalized medicine میگی طبعا early stage است لیکن the future که است medical science که است روخش که است طرف انزیمات بدونزو خاطر کمپیو جین وری چیزا که است که تو یک جایی که نالج جین رقت کمپیوتر همزو خاطر که است امپورتنت بایو انفورماتیکس که است همزو خاطر امپورتنت و اینترست از مو که است در طرف همزو است که نه صرف که است تو نو ناجوریار تو دیسکور منی تو هلپ منی دیاگنوستیک تو میتونی یک نو درگ دیولپمنت که است یا نو مدیسن که است چکن. خب بازی قصه زیر میگه که مطلب میگه این کمپیو جین که است چطور جور شده دیگه مطلب این مرتکه که نامش منس است این منس که است دمنی فوج اسرائیل که است کار ازی بود که مطلب کامپیوتر الگوریتم کنه زیر کامپیوتر الگوریتم اینتلیجنس انفورمیشن که ما زیر زو که است دشمناش پیدا کنه. دشمناش مطلب شما خبر هستن که کی است دیگه تو منی کامپیوتر شته الگوریتم دیولپ منی تو سوشل پست میڈیا کمیونیکیشن دیگر که است صفر ترونی مطلب چانونی منی تو اونی که مطلب تو دشمنای خور که است پیدا نی که اونم میخواد چیکار کنه یکی است یکی نیه نه دیگه بیسیکلی انزی بیکگراند وقت که مطلب از منی فوج ریتایر میشه بازی که است مطلب قد از دختر که عرضی کرده مطلب بیگم شی که است او چیکار کرد که او جنتیسیست بازو که است مو گفت که مطلب برای مستان کټه مسئله نیست که مو می سیکونسی
چکی دیتاش کافی کلانه من سیکونس جنس که ممنش پیدا نی امیر مو سیکونس زیر ترتیباش پیدا کدوی چیره کسته برز مو کسته استام کتا ایشو است دوازی که چر که کارش این می بود که مطلب انتلیجنس انفارمیشن چند بین کنه استرویزو کسته انفارمیشنی که انتلیجنس ورد داره یا اکشنیبل انتلیجنس برز کسته ور پیدا کردنی دوازی که ما برد مسئله تر حل نم کسته چکارنی که برز کسته مو باید کم اموگ الگوریتم که من استعمال کردیم و سیمیلر الگوریتم کسته استعمال نہیں تاکہ سیکوینس زور کسته برش کسته پیدا کنه وही تر کسته اینا چکارن کی بنیادی یک نو کمپانی میله د نام کمپو جین کسته دیگه بزینه مرک شما شندین کسته یک دانه فارماسیوتیکل کمپانی است دیگه مگه د کی کسته د 1994 کسته مرک کسته اول نه سیکوینسر کې نه کسته کی جوړ کړت مطلب ګول ګوریدم کې سیکوینسز جینز کسته جوړ نه مرک کسته د 1994 کسته از اینا خردت دیگه ای چی تیم بود ای پیش ازی چیزا بود پیش از اول نه هیومن جینوم پروژکت شما اگر خبر باشین حکومت امریکا کسته د دور اوباما کسته یک هیومن جینوم پروژکت کسته جوړ کړ تاکہ هم پورا جینز انسان د کسته او چکار کنه او نه کسته بنشي ډیکوډ کنه انفارمیشن کسته دیگه باز موږ د 2005 کسته کمپوجین امی بزنس ماډل کسته چینج نه د جایز کی مطلب صرف سیکوینسی جینز رې نه کسته معلوم کنه نه چکار نه کسته برای ډرګ ډیسکوری کسته بنشي نه بس برای چې نه مطلب نو ډرګ کنه تو خنان سن نارملی کمپنیایی که میخوای یک نو مدیسن پیدا کنه یک نو ड्रग کسته پیدا کنه یک نو دوائی کسته اونا پیدا کنه نه باید کسته بایو کیمیست که نه که درو بایو کیمیست دیگه باید مختلف کمپاوند ها را تست کنه تو کنه که کدام از نه کسته میتونه یگو ड्रग ویلیو داشته باشه نه میتونه یگو سیمپتومز یگو ناجوری کسته علاج کنه یگو ناجوری کسته دبلیش علاج کنه دیگه تو بریزی کسته بسیار لینگتی پروگرام است چیز است بزنم که مو کسته میتونه ایره کسته اپوزیت پوری مو میتونه بور دمونه ژنتیک لیول یعنی مولکولر لیول دیگه مو کسته بور تو کنه که جینز که کجا خرابی است یا مطلب یک ناجوری که ما بنیاد ژنتیک بنیاد از چطور است د بیسد اونمزو انفارمیشنی که مثلا مو سیکونس جینز میگیری از خاطر میوتیشن هاشی از چیزایشی از ایرر شی که مطلب ناجوری ار کاز نه یا مطلب یک سیمپتومز که اسمش بر هذا مو مطابق خمسو کسته نو ड्रग کسته دمنیز کسته جور کنی که ما قدش مقیسش گفتم دیگه اینا کسته انشکار نه که کامپیوتر ساینس را قد میت را قد بیولوژی را قد چیزر کسته ارگانیک کیمستری را نکسته پورش کسته جای کی نمز خاطر نکسته متمتیشن هم هایر کنن بس بایو کیمیست هم هایر نی بس تو کسته جنتیسیست هم هایر نی و تو همیز نه کوشش نکی در طور ازو کسته تو چکار کنی تو کسته یک نو ड्रग کسته جور کنی ड्रग دیسکوری والا کسته منی فارماسیوتیکل یک کلان ایریا است که منیش میشنه مطلب اونایی که سرمایه‌کاری نه کافی ریسکی است چرا که بعض اوقات کسته سالها میتونم چلک بغیر یکو نو دیسکوری لیکن دزی دوران تو سیلری داری خرج کردنی دیگه مطلب کم چیز است لیکن اگر لک تو لگی دیگه نو مدیسن دیسکور کردی که مطلب د کلان پیمانه میتونه استعمال شونه دیگه اونو کسته گمله گولد ماین ماده دیگه مطلب خو نه میخوای کسته زمانی ټاپک برو بدرشنی مگر مطلب مو او ایریا کی چې مګه چرکی ड्रग دیسکوری کسته کافی تایم میخوای کافی سرمایه‌کاری میخوایم اسرائیلیا کسته بیا حوصله مردم استم زو خاطر کسته اینا د جایزی کی زو علاقه اینا کسته کوشش نه زیاتر انوویشن که مشه زیاتر چیزا که مشه د منی میډیکل ډیوایسز مشه و منی میډیکل ډیوایسز هم کسته زیاتر او تر ډیوایس که کچھ کار کنه که ड्रग ډیلیوری کنه یعنی مطلب دوایر کسته د منی جان دم کسته بینخته بس برایزو کسته او کسته دو مثال میده یک مثال کسته نه درباره دیابتیک ناجوری هم د شما خبرن که مطلب اونایی که دیابتیک ناجور که میشه اونایی که مریض شوگر میشه دیابتیس که ما میگیم اونا کسته زیاد حالت که مطلب زیاد آخری استیجش کسته اونا چیکار نکی پنکریاس شی کسته او کسته منی پنکریاس بیسیکلی بیتا سیلز خو مطلب خولیا کی انسولین جورنه او کسته د نام بیتا سیلز است بزمو بیتا سیلز کسته انسولین پیدا نمیتن بزینا د عنوان برای علاج زو اینام که مو کسته باید یک دنه آرتفیشیل یا کسته یا یک مصنوعی کسته پنکریاس کسته جور کنی که او کسته انسولین جور کنه بس اگر شما خبر که انسولین باید کسته مقصشونه که جان یک آدم ضرورت داره دیگه مطلب اگر نه خو یک آدم تو زیاد انسولین بدی مکش
دیگه همزو خاطر کسته بس برایزی کسته و این چیزا کسته باید کسته اگزیکت باشه. بس برایزی نه مو چیکار کنیم مو باید کسته بیتا سیلز کسته چیزا کنی. خال بیتا سیلز یک سیلز خود جانداره دیگه برای زنده مدوخ کسته چیکار نه که اکسیژن دکاره. اگر تو میخوای یک دونه ریزت دیوایس جور کنی که د سایز چیپ اور تو میخوای د تای سکین بندختی د تای پوست کسته تو منیز بندختی که مطلب سیلز کسته اونجی انسولین کسته جور کنه یعنی جانی حصے جان ادم جور شنو او کسته اونجی انسولین پرودوس کنه بزو اکسیژن ضرورت داره برای زنده ماندن بس تو چطور کسته رو اکسیژن میدی برای زو کسته بس برای نه کسته اینا چیکار نه چرا سایز باید ریزه باشه اینا کسته یک سیلی دیگر کسته انتخاب نه او الجی است شما خبرن که الجی رنگ درختا و کسته چیکار نه روشنی روز کسته گرفته او کسته چیزانه ذریعه فوتوسنتزیس کسته خوراک هم جور نه بزنم کسته اکسیژن پدر نام تا که فوتوسنتزیس شما خبرن دیگه مطلب کربن دی اکساید میگیره از طرف کسته اکسیژن کسته چیزان بزنه کسته از منی یلو استون امریکا که یک پارک کسته از اون کسته الجیایش اونار کسته انتخاب نبریزی از انجی خود چر که یونی سلولر است سایز ریزه یک خولیا والا کسته بزنه چیکار نه که بریزی که بیتا سیلز را اکسیژن پرودوس کنه بیده بزنه کسته الجی را کسته مطلب اینا یک کلوزد سیستم کسته جور نه یک بند ماحول کسته جور نه یک طرف کسته الجی دیگه طرف کسته بیتا سیلز کسته نه بزون کسته بس الجی بریزی که مطلب فوتوسنتزیس کنه بریزو لایت سورس کار در بزن خاطر کسته نه یک لایت سورس هم کسته بریزو کسته فراهم تمام نه کسته او قزریزه که مطلب تو بیت نه تای چیپ سایز دیگه تو بیت نه تای سکین کسته ور بندخته بس لایت سورس کسته الجی را روشنی میده الجی که مطلب فوتوسنتزیس اکسیژن پرودوس نه اکسیژن کسته بیتا سیلز کسته انسولین پرودوس نه انسولین کسته through skin منی جانی از انسان کسته مور ضرورت کسته مطلب این طریق تنه آرتفیشل پنکریاس کسته این طریق بیسیکلی کسته دیزاین شونه تو مطلب بریزی کار کسته تو باید مختلف چیزا که تو کنی مطلب کاری بیولوژیست است که مطلب بیتا سیلز چیزانه یا فر مثال کسته لیکن او آدمایی که اینا را تمامش من یک سایز نه اونا کسته کار انجینیرینگ است تو مطلب بیولوژی را خود انجینیرینگ را تو کسته یک جای کینی تو یک دنه مدیکال مسئله کسته حل مثلا درگ دلیوری دراو کسته اینا کپش میزه و یک طریقه دیگه شما خبری که مطلب مو زیاتر دوایر که میدی باید مجبوری زیر سوزن کسته بیندختی چیزا درگ دلیوری کسته زیاتر زیر سوزن میشه دیگه انجکشن کسته میندختی نام که مو کسته الټرنیټیو انجکشن کسته چیکار کنی بس بریزو کسته یک کمپانی دیگر کسته نا کسته گپش میزنه که اونا کسته چیکار نه کی اونا یک پیچ کسته جور نه همین طرف مثال چسب زخم وری کسته مطلب شما حساب کن کی منی ازو کسته تو یک دنه دیوایس میزنه که مطلب کسته رادیو فرکانسی داره رادیو فرکانسی کی منی جان انسان کی چیزا کنه که تو چیزانی بزو کسته ریزر چینل کسته ریزر چینل مطلب ساکن که ریزر راهرو ریزر نالی کسته دمنی ټمپرری همیشگی نه ټمپرری کسته ریزر نالی کسته جور نه بس دوایر کسته اینج کسته د صورتی پودر کسته دبلیزو چسب است وقتی تو چسب رمیزنی پودر بزو رادیو فرکانسی ریزر نالی جور نه بزو وقت نالی جور کردی بس تای جسم انسان کسته آو داره دیگه او آوا کسته مایه قد از پودر کسته ابزار میشه پودر خشک ابزار کنه بزا پس خو لیکوید منی جانتی است دیگه اون ترچکار نه که مطلب بغیر از اینکه تو انجکت کنی صرف تو کسته دونه پیچ یک ودن چسب دوله جاندم میزنی چسب رادیو ویو مایکرو چینل جور نه که او لیکوید کسته کش نه بزینج کسته تو دوایر کسته د صورت پودر دبل چسب سده بغیر از اینکه تو سلاخ کنی انجکت کنی تو کسته دوائی کسته دلیوری نه مطلب این یک چند کانسپت کسته اینا درو گپش میزنم مطلب که چطور تو زیر کمباین کدوی مختلف دیسپلین یا مختلف فیلدز کسته تو میتونی نو چیزا کسته منیش جور کنی و اینا هم گموچر که بی صبری بی حوصله مو کسته من کوشش تر جار انتخاب کنی که کسته زود چنه زود ریزالت بده منیزو کسته و یگو پروداکت کسته منیز نکسته جور کنه خب چپتری 12 کسته اینجی ختم میشه در نظر من صرف چند هیچ چپتر دیگه کسته مونده مو کسته بخیر منی چند روز دیگه کسته کوشش نم که چپتر 13 کسته جور کنم خب امید نم که از این ویدیو کسته شما بو چیز نو یاد گرفته باشین شاوشم خوش یک جهان تشکر